اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از کتاب هایی که بسیار باید مطرفش توجه بدی و بسیار مهم است در زندگی از ما باید و باقاعده برایش از علما گرش درس گرفته شده این کتاب و چیل حدیث امام خمینی رحمت الله علیه است که در نظر از ما چون مارکسیسم و مسائل اخلاقی را نیاز داره و مسائل اخلاقی را بسیار برایشی ضروریه که عمل کنه و در زندگی های خوبی را عملی زندگی های خوبی را این کتاب بسیار آگوشه است. این کتاب یک عرفانیه، اونهایی که شوق عرفان دارن، اونهایی که شوق ملکوت را دارن و میخواین در یک مقاماتی بلند برسن این کتاب را حتما بخوانه. در منیز کتاب دو بحث مهمی که در ابتدا امام رحمت الله علیه بیان مونه او درباره جنود عقل. جنود یعنی فوج عقل و فوج شیطان یا جنود شیطان است که هر دو بر سر پیکار هستند، ما بین خود در جنگ هستند. هر دو افواج ما بین خود در جنگ است و جنگ از اینا همی بدن انسان هست و همی ظاهری اعضا و جواری انسان اینها همی فوج حساب میشه. لذا انشاءالله اگر توفیق ملا شد درباره از این کتاب اهم کتاب مطالب شی برای شما بیان کنم و مفید ثابت شونه. مارکسیسم امروز اخلاق نیاز داره، امروز پایبندی به اخلاق نیاز داره، حیا نیاز داره. لیکن اگر ما بنیادی چیزهایی را که از موضوع مضبوط بونه یا مور موتیویت بونه به طرف اخلاق مبره و این می کتاب است. کتاب های دیگه هم هسته انشاءالله اون را معرفی منی، لیکن این کتاب بسیار مهم است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.